عصر دم کرده تیر یا مرداد، زیر طاق عرق کرده بی طاقت اتاق، چرخش بی ثمر دایره های پنکه ای کهنه، خفه ام کرده این دود دم به دم سیگار. خشخش بی بهای خبرهای روز، تلنبار روزنامه ایست که مرد در کنار استکان یخ کرده چایش بی حوصله ورق میزند و مگسی که تلو تلو هی افت و خیز می کند از سر و ریش نتراشیده مرد تا حجم قندان قند. دلتنگ همیشه بی بهانه ام آی در جهنم اجاق، دستی به آتش و تابه، چشمی به آسمان پشت پنجره که این همه کوتاه، این همه تاریک، با جنینی که زیر نخهای ورم کرده پیراهنم تکان می‌خورد و کلنجار دست‌های چوبی کفگیر با سرنوشت چرب و تکه تکه ماهی‌ها. دریا کجاست؟ کجاست ای شام فاتحانه زندگی مشترک؟